این روزهای نزدیک به 40 حرکت عشق و ایمانه، پدیده بی‌نظیر و بی سابقه‌ای هم در این سالهای اخیر به وجود آمده است و اون پیاده روی میان نجف و کربلا یا بعضی از شهرهای دورتر از نجف. ما هم از دور نگاه میکنیم به این حرکت و غبطه میخوریم به حال اون کسانی که این توفیق رو پیدا کردند و این حرکت رو انجام دادند. إليك آت سيدي الأربعين موعدي إليك آت سيدي الأربعين ذكراك أحلى خاطر. گرچه دوریم به یاد تو سخن میگویی، بعد منزل نبود در سفر روحانی. کار بزرگی است این حرکت عظیم مردم از ایران، از کشورهای دیگر اسلامی، از اروپا، حتی از آمریکا در این راهپیمایی شرکت میکنن. خیلی حرکت عظیم و پرمعنا و پرمغزی است و کسانی که موفق میشن باید مغتنم بشمارن. السلام علیک یا ابا عبدالله و علی الارواح التي حلت بفنائك. الیک منی سلام الله ابدا ما بقیت و بقی اللیل و النهار فلا جعله الله آخر العهد منی لزیارتك. السلام علی الحسین و علی علی ابن الحسین و علی اولاد الحسین و علی اصحاب الحسین الذين بذلوا مهجهم دون الحسين عليه السلام.